درود بچه ها. تو کانال نابالیسم مدرن، عرفان شمنیسم کاستان دارو بر اساس آموزه های دون خوان در یک چارچوب معرفتی فنی مدرن مورد بررسی قرار میدیم. بچه ها، تو این ویدیو من قصد دارم یه بحث مختصر و مفید و خودمونی در ارتباط با تابان تونال و کارما خدمتتون داشته باشم و ارتباطش با مقوله پیوند با تجریدی که توی ویدیوهای قبل بحثش رو استارت زدی خدمتتون تحلیل کنم. در واقع قبل از هر چیز هشداری من بهتون بدم که ستاره بزنید وارنینگ. آیا سالکی که با روح پیوند داره فقط میتونه خواسته های بی عیب و نقصش رو عملی کنه یا به خواسته های شخصیش هم میتونه برسه؟ همونطور که بخش بی عیب و نقصش رو گفتیم، این بخشش هم جواب بدیم دیگه. آیا من آرزوهای شخصیم رو هم میتونم از روح بخوام؟ البته که خواسته های شخصی هم قابل تحقق، این نکته رو در نظر داشته باش. پس پاسخ مثبته، بله. آرزوها هم امکان پذیره، اما یه امای خیلی بزرگ وجود داره که به اون قضیه کارما برمیگردی. ولی خب من باز نمیخوام واردش بشم چون عمیقه. ناگزیرم که خلاصه پاسخ بدم. برای سالکی که تونال بزرگی داره و معذالک به هر ترتیبی حالا با روح هم پیوند داره، چون این دوتا هم تضاد ندارن بچه‌ها. دقت کنید، تونال رو ما تو انضباط گفتیم، روح یک ضلع دیگر مثلث. اینها گفتیم موازی اند، دقت میکنید، ولی تضاد ندارن. هستن ساحرانی که تونال بزرگی دارن ولی کماکان با روح هم پیوند دارن، کم و بیش، اما ممکنه تو مسیر هوش نباشن. دقت میکنید، یعنی موضعی وصل میشن قطع میشن، وصل میشن قطع میشن. نوسان دارن دیگه، یعنی تو مسیر هوش نیستن، اون پایاریه رو ندارن. اما تونال بزرگ داشتن تضاد نداره با پیوند با تشریح. بنابراین شما فرض کنید یه سالکی داریم، یه ساحری داریم، تونال بزرگی داره، مثلا هر چی، مثلا هر طوری که میتونیم فرض کنیم، با روح هم پیوند داره. این باید یک هشداری بهش داد، همونطور که من به یکی از دوستانم هشدار داده بودم این زمینه. یه پارامتری وجود داره به نام تابان تونال که من باز حالا وارد مباحث ریاضیش نمیخوام بشم چون مختون نمیکشه. این تابان تونال ساحر رو از مسیر هوش خارج میکنه. یعنی چی؟ حالا با مثال دیگه ناگزیرم بگم. به خود منو مثال بزنم. من یه زمانی تو چله بودم، اونقدر دیگه منضبط شده بودم که هرچی میخواستم میشد خیلی راحت. و جالب اینجاست که تمایلات و گرایشات هم خیلی کم شده بود. اصلا تونالم کوچیک شده بود. با آزمون خطا فهمیدم هرچی میخوام میشه. اومدم یه کامپیوتری رو قصد کردم، از روح یه کامپیوتر درخواست کردم و خیلی جالبه که بلافاصله هم بهش رسیدم. اصلا انگار از آسمون اومد. این تجربه رو خیلی از شما ممکنه داشته باشید یا شنیدم خیلی از سالکا داشتن که آقا جان انگار حس کردم از آسمان نازل شد. یه مثلا همچین احساسهایی به آدم دست میده. دقت میکنید، خودت هم آنالیز بکنی میبینی اصلا نمیدونی چه شکلی پدیدار شد. خلاصی هیچ شکلی بهش دست پیدا میکنی. منم بهش رسیدم، به اون کامپیوتر رسیدم و حالا دلایل شخصی داشتم. اینو میدونم که دلایلم شخصی بود، چون می‌خواستم حالا کارهای هنریمو انجام بدم، یه خورده جمع و جور کنم، یه خورده می‌خواستم لذت ببرم. اینا با وجود اینکه تو چله بودم و بعدم این شیطنت رو کردم. وقتی که چلم تموم شد، باز یه مدت کوخ بود ارتعاشم. بعد از یک مدت خیلی کوتاهی یه تصادفی رو تجربه کردم، موتورم رو از دست دادم. خورد و خمیر شد، خودم پیچیم نشد. خیلی جالب بود. اصلا نکتهش همینجاست که من چیزی نشد ولی موتورم خورد و خمیر شد. و بعد از اونم بگم دیگه سمت موتور نرفتم، یعنی هر بار خواستم ترای کنم اصلا نه اومد بر من. مشخص بود که اون موتور باید از من گرفته میشد و الان دقت که میکنم میبینم هیچ نیازی هم ندارم واقعا. بدون موتور هم دارم زندگیمو خیلی ایدئال پیش میبرم. مثلا دوچرخه دارم، خیلی راحت ترم هست برام. عرض به خدمتتون که حالا بگذریم. متوجه شدم که این پیامی داشته، اون زاید بوده تو مسیرم، ولی خب یک درسی داره این وسط که به کار ما برمیگرده. من اومدم سوء استفاده کردم از پیوندم با تشهید، از دست دادن موتورم، این شیء تونالم و موقع تاوان تونال اون خواست شخصی بوده که من از تجرید داشتم در طول مدت چله‌ای که گرفته بودم، یعنی اون کامپیوتری که طلب کرده بودم. دقت فرمودید، با یک مثال خواستم بهتون بگم. یعنی چی؟ ماشین بخوای به دستش میاری ولی ممکنه خونت رو از دست بدی. حالا باز مثال گفتم
اینجا یه نکته‌ای وجود داره. این نکته رو من باید براتون یکم بیشتر بگم، چون باز میگم کارما رو نگفتم، ناگزیرم باز جزئی متمرکز شدم. به طور کلی قاعده کارما میگه که هر آگاهی بچه‌ها تاوانی داره. مثلا هر آگاهی، هر کاری که تو انجام میدی آگاهی دیگه یه تاوانی داره. اگر بخوای تو مسیر معرفت حتی بیش از حد پیشروی کنیم، پاتو بیشتر از گلیمت دراز کنیم، گنده تر از دهنت حرف بزنی با روح، به همون نسبت باید تاوان بدی. این خاصیت دقت اوله و توی دقت دوم هم چون این چیزی وجود داره، منتها از نوع غیر ارگانیسمش. توی دقت سوم کارما خاموش میشه. بعدا من براتون میگم چرا تو دقت سوم کارما دیگه وجود نداره. حالا من براتون بعدا خواهم گفت. فعلا با همین حد داشته باشی. بدین ترتیب واضحه دیگه. مثلا اون کارخونه داری رو تصور بکن، 1000 نفر آدم رو نون میده، 1000 تا خانواده واسش کار میکنن، مثلا انرژی دارن میفرستن. خب این چه تونال بزرگی داره، این خیلی وحشتناکه دیگه. حالا فرض میکنیم که تصور کنید که این آقا با روح پیوند داره، من هم با روح پیوند دارم، در حالی که من در وسط ندارم، هیچی ندارم، خالی تونالم کوچکترین حد ممکن رو داره. اوکی، حالا من از روح یک چیزی میخوام، اون آقا هم از روح یک چیزی رو طلب میکنه. هر دو به واسطه پیوندی که با تجرید داریم بهش میرسیم. خب حالا من از شما سوال میکنم، ریسک تقاضای من از روح بیشتره یا ریسک اون آقا؟ واضحه دیگه، به خاطر اینکه اون چیزهای زیادی برای از دست دادن داره. بچه‌ها چگالی تونال اون خیلی زیاده. چرا ما میگیم تعلقات تونال رو کنار بزن؟ این دلیلش این شکلی روشن میشه در ارتباط با تجرید. وقتی که شما میبینید آقا جان من چیزی برای از دست دادن ندارم، پس خیالم راحته دیگه، در عین حال چیزی هم نمیخوام. یعنی خیلی جالب میشه توی یک چنین شرایطی شما میبینید از محمل خاص به نوعی گذر میکنه، ولی اون کارخونه داره میبینید که به نسبت اون چگالی تونالی که داره، به همون نسبت ریسک از دست دادنش زیاده و بنابراین به طور کلی بگیم به همون نسبت که بخوای از ابر آگاهی در جهت تونال بهره بگیری، باید تاوانش رو در همین تونال در صورتی که ساحر یا سالکی که چگالیش رو کوچیک کرده، مثلا در بساط نداره دیگه، چیزی برای از دست دادن نداره دیگه. واسه همینه که عموماً سالکان واقعی انسان‌های ساده زیستی هستن. اونی که زرق و برق داره اون زر میزنه. من دیگه به تجربه دیدم دیگه. اما وقتی میبینی که ساده است، مثلا پیرهن گشاد میپوشه یا مثلا اتو نکرده، حالا من کار ندارم، تو باید شیک باشی، اتفاقا مدرن باشی، اون کار ندارم. خوام بهت بگم به همون نسبت که از تونال جدا میشی، اون خلوص پیوندت با تجربه شدیدتر میشه. پرسیدم پس چرا از دست نمیده؟ کارخونه داره. اتفاقا از دست میده، منتها شما اقتدارش رو نداری که ببینی. کاری نداره، برو با چند تا کارخونه دار مصاحبه بکن، ببین که چند بار تو زندگیشون ورشکست شدن. اگر رفتی با 10 نفر ارتباط گرفتی، از 10 نفر 8 نفرش این حرفم رو تایید نکردن، اون موقع میگیم که باشه حق با تو، میگیم مولا نصرالدینی. و اون 2 نفری هم که تایید نمی‌کنن اتفاقا در شرف از دست دادن چیزی هستن، ولی خب خبر ندارن. این خاصیت توناله. مثلا قانون کارماست، رضا به داده بده و از جبین گره بگشای، که بر من و تو در اختیار نگشاده است. خیلی خوب بچه‌ها، این ویدیو رو خواستم خیلی کوتاه براتون بگیرم. همین بیت آخر که واسهتون خوندم میشه نتیجه اخلاقیش. امید که براتون مفید بوده باشه و منظور رو خوب رسونده باشم. برای فهم بهتر و عمیق‌تر مطالبم میتونید بقیه ویدیوهامون رو تماشا کنید. ممنون از همراهیتون.